جوان سر از راه مادر بتافت. خدا رحمت کنه شیخ سعدی را قصه میکنه. جوان سر از راه مادر بتافت، دل دردمندش به آذر بتافت. یک جوان میگه یک روز مادرش چی کارش میفرما که سرکشی میکنه، گوش نمیکنه. آقا دیگه مادر از زورش نرسه که برای یک شپلوقش بزنه. این سلمه ترغیل دیگه بزباله شده است که زوری مادر نمیرسه. چه بیچاره شد پیشش آورد مهد، که ای سست مهری فراموش عهد، نه در مهد نیروی حالت نبود. کمپیر وقت دید که گپش گوش نمیکنه و سرکشی داره، اطاعت نمیکنه، پسند نکرد است مادر، همو گواره را که کلان کرده بود همو گواره را گرفت آورد. آخه این مادر نسبت فرزند هم که محبت داره که همو گواره که بچه‌ش کلان کرده اون را نمیپرتوید. اگر چند هر کلونه که زود ببینه براش یک گواره نو میارن، لیکن همو که نگاه میکنن. میگه همو گواره را در دستش گرفت آورد که ای سست مهری فراموش عهد، نه در مهد نیروی حالت نبود. مگس راندن از خود مجالت نبود. گفت پیرخر تو همو اینستی که در همه گواره خواب بودی، پشه را ای خودت راندن نمیتونستی، خودت توزه کردن نمیتونستی، احتیاج به من داشتی. تو آنی که از یک مگس رنجه ای، که امروز سالار و سرپنجه ای. تو همون شخصی هستی که یک پشهک آزارت میداد امرا دور کردن نمیتونستی. اگه امروز قوت یافتی و امروز با قوت شدی و گردنت غوث شد، امروز دیگه مادر برای تو هیچی نیستی. به حال رسی باز در کار گور، که نتوانی از خویشتن دفع مور. به حال رسی باز در کار گور، که نتوانی از خویشتن دفع مور. ولی با به حال میرسی که کرمای لحد بدن همه خرن دیگه از دستت کار ساخته نمیآید. برای همین سعی کنه برادرای عزیز، این پدر و مادر برای شما را به خدا قسم یا نعمت الهی هستند. خداوند یا امتیازی بزرگ برای همه کسایی که پدر و مادر در یافتیان دادگیان. و خدا برکت بده قاری علی جان ما را برادراشا که همین امانت بالای چشم سر نگه داشتن، خدمت مادر کردن، دعای مادر گرفتن. سحر تلفنم کرد قاری علی جان آب دیده قطی گریه قطی ببینه در 20 سال که مادر ترک میکرده عالم فانی را بدرود گفت و عالم باقی رفت دوبلا ده حقش دعا کرد. ببینه الله اکبر. همین فرزند خوب صالح همیشه در حق مادر میسوزه. انشالله من یقین دارم که همین خدمتایی که کردن، این دعاهایی که گرفتن، اینا هرگز ضایع نمیشوند. خداوند سربلندی و سعادت دنیا و آخرت نصیب شو میگردونه. و یقین دارم که همین خیلی که خدمت مادر کردن، انشالله از فرزنداش همین خیلی خدمت هم میبینن. پروردگار مادر رحمت مغفرت کرد. خداوند به خاطر ایمانی که به ذات پاکی تو داشت، به خاطر محبتی که به حبیب محمد صلی الله علیه و سلم داشت، به خاطر آنکه فرزندای صالح سالم محیب خادم شریعت تربیت کرده و کمال رسونده است، پروردگار فردا روز قیامت همراه بیبی خدیجه کبرا و بیبی عایشه و بیبی فاطمه محشورش بگردان، از شفاعت رسول الله صلی الله علیه و سلم برخوردارش گردان، از دیدار به مثالت پروردگار را در جنت نصیبش بگردان و فرزندا و پیوندا و قوما در این مصیبت یک صبر جمیل را ارزانی دار. و خداوند خدمت‌های فرزندای این مادر برای دیگران را درس عبرت قرار ده. برای او کسایی را که پدر دارن یا مادر دارن یا خدا داد دستش که هر دشت در پیش هستند که تا جای میتونن خدمت مادر کنن، خدمت پدر کنن، دعای پدر و مادر بگیرن. انشالله با دعای پدر و مادر تعالی انسان همراه پیغمبران محشور میگردونن. اللهم اغفر لها وارحمها واکرم نزلها ووسع مرقدها
واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقیها من الخطایا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس وأدخلها الجنة وأعيذها من عذاب القبر وعذاب النار. رب العالمین. قرشی ها جستجو میکنن و جایزه از برای پیدا کردنش هم در حال زنده بودن یا در حال مرده بودن معین کرده اند به عدد 100 شتر. گمان میکنم که همون شخص است. واقعا قرشی ها برای دستگیر کردن محمد صلی الله علیه و سلم یک جایزه بزرگ معین کرده بودند. 100 شتر از برای مرده و زندهش، حتی از برای خبر که در کجا موجود است 100 شتر جایزه وعده کرده بودند. سراقه ابن مالک هم همین طمع در دلش بود که من خودم پیدا شو کنم برام 100 شتر مفت بگیرم. از این خاطر نخواست که در همین عمل کسی دیگر را شریک کند. او هم قبیلش گفت که تو غلط میگویی، این فلانی و فلانی ها هستند، ما همراه در یک معرکه بودیم، اینا خیستن عازم مدینه شدند، من خفا گشتم آمدم، تو خطا کرده ای. تا اینکه ها در دل مردم مبادا که همین طمع 100 شتر نه افتاده، اینا هم از خفا حرکت نکنند. خودش یک ذره نشست، بعدا آمد به خانه، دانست که اگر اسب سوار شوم مردم میفهمند. کنیزکش امر کرد که اسب بگیر، از محله خارج در پشت فلان تپه سنگی یک خرسنگی کلام بدست، همونجا منتظر من باش. خودش بعد چند نیزه را گرفت، در دست نیزه را چپانه قپید، نوگی نیزه را به زمین کشان دسته نیزه در دستش که اگر مبادا کسی بیند گمان کنه که عصا دارد. و خلوت پنهانی در نصف روزی وقتی که مردم همه در راحت استراحت هستند خارج شد. آمد نزد کنیزش، اسب سوار شده، اسب قمچین کرد، از قفا تاخت. این بسیار شخصوار بود، شخصی نامدار است. اندک پیشتر بتازیم، در هنگام جنگ بدر ابلیس علیه لعنه به صورت سراقه ابن مالک در میدان بدر حاضر شده بود. زیرا سراقه پهلوان بود، آدم معروف بود. گفت من همراه شما هستم، تا آخران قطره خون قطعتان می جنگم. اما وقتی که در صف لشکر مسلمانان جبرئیل علیه السلام و همراه لشکر ملائکه ها دید، اگر دو مخاده کرده گریخ. این بیچاره قریشی ها گمان کردن که سراقه ابن مالک صدا کردن، ای سراقه کجا میگریزی؟ گفت خاک در سر تو، من سراقه نیستم. او چیزی را که من دیدستم قسم به خدا اگر شما ببینید تلختو میکفه. سراقه واقعا شخصی پهلوان بود، نامدار بود، به حد به قوت خود مغرور بود که ببینه میدونه که 4 نفر هستن، خودش تنها به سید چون رفت. از دور وقت دید چون اسب همچین کرد، اسب آمد نخست پای اسب غیجید. سراقه پهلوانی عرب، شخصی که در بالای اسب کلان شده است، از اسب آمد در زمین زد. از جاش خیز گفت مردی تو، خیریت که هم قومم نیستن، اگر شرمنده بشیدم در میان عرب. ایت نگو در همی سینه سال اسب غلطی کودکی تو، یک چوماندازی نامدار. در دلش اندک شد غلطید، باری اول از اسب غلطید، باز سوار شد، باز اسب قمچین کرد. همین قدر به حضرت نزدیک شد که صدای تلاوت رسول الله صلی الله علیه و سلم ملکه در گوشش می اومد. ناخواست دو پای اسب پیش در زمین غوطش خورد، در همون زمینی که همه سنگ است، دو پای اسب تا خمگشت، تا همون زانو در زمین فرو رفت. و سراقه بیچاره برنگ یک کودکواری اومد در تخت زد. خیست همین قدر اسب از جاش میخیزاند که خیزه، اسب یک زوری و مشقت پاهاش کشید. از همون جای سوراخی های پاش یک دودی آبی رنگ خارج شد، یک چنگی که مثل دود است. دیگه سراقه در دهشت غلطید که در زمین سیاه این دودی آبی رنگ از کجا پیدا شد. فهمید که ایجاد شکپی هست.
سبحان الله. خدا که هدایتت کنه مشرک میفهمه و بعضی مسلمان زاده های احمقی ما نمیفهمند. صداشو کرد هی محمد صلی الله علیه و سلم یک دم صبر کنه، من فلانی هستم، قسم به خدا به شما یگان کینه و کدورت ندارم، دشمنی ندارم. یک لحظه گفت صبر کنه، مرا گوش کنه. حضرت ایستاد. صدیق میترسید، گفت یا رسول الله این بدبخت در شکار ما است، یا سراقه ابن مالک راهزن است، مبادا که یگان آسیبی به ما برسونه. اما حضرت صلی الله علیه و سلم به حد آرام بود، زیرا بشارت از جانب خدا براش اومده بود. گفت یا ابابکر لا تحزن ان الله معنا. هی ابابکر گفت تو محزون نشو، تو ضیق نشو، خداوند همراه ماست، چی میترسی؟ سراقه ابن مالک نزد حضرت اومد، گفت من فلان شخص هستم، شما میدونید که قریش از برای دستگیر نمودن محمد صلی الله علیه و سلم 100 شتر وعده کرده است. 100 شتر. واقعا من به طمع همون شترها خارج شده بودم، اما امروز میبینم که کار شما حق است، عاقبت الامر شما غلبه میکنید. عاقبت الامر. این من اومدم یک کم توشه دارم همراهم، همیارم همراهتون بگیرید توشه را. اما حضرت از او چیزی نسیتون، فقط گفت سر ما را پنهان بدار. سراقه گفت یا رسول الله یک امان نامه برام بده که یک زمان منم بگم که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم در راه ملاقات کرده بودم، بین من و بین محمد صلی الله علیه و سلم چنین و چنان سخنها را بدل شد. حضرت به عامر ابن فحیره به مولای صدیق مراجعت کرد، گفت براش یک امان نامه بنویس از نام محمد صلی الله علیه و سلم به سراقه ابن مالک. وقتی که می نوشت پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم راههای دور را مشاهده میکرد، سالهای بعدی را مشاهده میکرد، خداوند حجاب از پیش چشمش گرفته بود. گفت یا سراقه گفت زمان می شود که ملک کسرا و ملک قیصر در زیر تصرف مسلمانان می درآیند. زمان می شود که مسلمانان صاحب تخت تاج کسرا می شوند و سواری های کسرا، دستبنده و علنگوهای کسرا را در دستی تو میکنند و تاج کسرا را در سرت بگذارند. برای سراقه واقعا عجیب بینمود، همچنانه که برای تمام مردم مکه، برای مردم قریش عجیب بینمود که این پاچکنده ها چه خیلی آرزوی قصر کسرا و قیصر را میکرده باشند، در صورتی که همیت تکنون به زور میوند، کسی در دنیا یا را نمیشناسند. این مردم مجهول چه خیلی آرزوی تخت کسرا را میکرده باشند. سراقه هم به خود اندیشه کرد که شاید افتاد زده باشه این حضرت، تخت کسرا کجا و من کجا، دستپانه های طلایی و دستپانه های بریلانتی کسرا کجا و من کجا. اما سراقه چی میداند که آخه این حبیب خدا است، چی میداند که خداوند وقتی حجاب از پیش چشم بنده گرفت آینده های دور مشاهده میکند، معاینه میکند. چی میداند که این دین حق است و پیشوای این مردم صالح محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم اشرف مخلوق است، اشرف بندگان خداست. از کجا میدونیم؟ ما هم نمیدونیم. شاید یک نفر ماتریالیست حلحل باشه، همه قصه هایی را که همه سخنهایی را که در تمام کتب‌های صحیحه اومده است، در حدیث ها اومده است، در کتاب‌های تفسیر اومده است، در کتاب‌های تاریخ اومده است، در نظرش مثل افسانه بتاوه که چقدر پای اسب در داخل سنگ، در خرسنگ داخل شد. عقل فراست ما همین مقدار است. اگر ماتریالیست باشیم، اگر با معجزه خدا که نعوذ بالله باور نداشته باشیم،
اگر به امرهای خارق العاده باور نداشته باشیم، واقعا این عقل همین ماتریالیستی و عقل مادیگرایی بسیار عقل احمقانه است، عقل کورانه است. حضرت مولوی روم قصه میکند جمله ذرات زمین و آسمان لشکر حقند، گاهی امتحان در وقت امتحان پروردگار تمام ذره های زمین و آسمان همه به لشکر حق مبدل می شوند. باد را دیدی که با آدان چه کرد، آب را دیدی که در طوفان چه کرد. باد شمالی که ببینه در همین تابستان چقدر جانفزا است، چقدر راحت است. وقتی غضب خدا آمد قوم عاد که التی لم یخلق مثلها فی البلاد، خداوند درباره‌شان میگوید که از اینا قوی جوستر، از اینا پهلوانتر هیچ مردم خلق نشده است. دیدی که یک شمال چگونه سر به نیست کشید، چگونه نیست نابود کرد. آنچه آن بابیل با آن پیل کرد، آن که پشه کله نمرود خورد. قصه اصحاب فیل خوب میدونه شما، ما قصهش هم کردیم هنگام تولد رسول الله صلی الله علیه و سلم. یک پشه کله پادشاه بزرگترین عصر نمرود ظالم خورد. آن که سنگ انداخت داوود به دست، گشت 600 پاره و لشکر شکست. قصه داوود علیه السلام هم بسیار گفته ایم، شنیده. متاسفانه صحبتی با مجالی همه ای قصه ها را شرح توضیح دادن ندارد. سنگ می بارید بر اعدای لوط، تا که در آب سیاه خوردند غوت. چگونه خدای تعالی دشمنان لوط علیه السلام قوم لوط به خاک یکسان کرد، زیر خاک کشید. این قصه ها را شما همه میدونید، قصه های قرآنی هستند. در همین حیات هم هر روز میبینی از برای خدا یک دولت بزرگی را که از روی استحصالات بعد امریکا در جای دیم می ایستاد. ببینی حالا یک طوفان چیکارش کرد، تا با این روز دیگه به خود ناآمدیان. مردمی را که از نظر استحصال جای دیما می گرفتن، از روی صفت در جای اول بدن. ژاپن در نظر دارم، ببینه که یک طوفان به چی مبدلش کرد. تصور کنه که یک طوفان دیگه از پشت این طوفان می اومد، در جزیره های ژاپن دیگه یک شخص نمیمون. مگر همین قدرت خدا نیست؟ مگر همین غضب خدا نیست از برای خدا؟ خدای تعالی قصه ها را میاره که ما عبرت بگیریم. لقد کان فی قصصهم عبرتون، در قصه اینا میگه برای شما عبرت است. این قصه ها به همین غضب خدا تمام نمی شود. تا روز قیامت غضب خدا بالای دشمنای خدا پایین می شود. گر بگویم از جمادات جهان، عاقلانه یاری پیغمبران. مثنوی چندان شود که 40 شتر، گر کشد عاجز شود از بار پر. حضرت مولوی میگه اگر تمام این جسمهای منجمید بیجان که با کمک پیغمبرای خدا قیام کردن یک نامبر کنن، مثنوی به عد کلام میشود که دیگه در 40 شتر بردش نمیشود. ولی 6 جلد است، 600 جلد شاید شود. واقعا اگر قصه با سنگ فرو رفتن پای اسب سراقه ابن مالک و این هزارها معجزه پیغمبر ما را اگر مثنوی بیان میکرد صاحب مثنوی، البته که این مثنوی 600 جلد زیاد میشه، زیرا رسول الله صلی الله علیه و سلم هزاران معجزه داره. بعد حضرت نصیحت میکنه مولوی ما، ای نموده زیدی حق در فعل درس، در میان لشکری اویی بترس.
ای کسی که بر ضد خدا عمل میکنی، فرمان خدا را نمیبری، بر ضد دین خدا مبارزه میبری، آخه رو درگور تو در میان لشکر خدا هستی، از جان ترس نداری؟ شاید او قصر 3 آشیانه و 4 آشیانه قبرت شود، یک زمین لرزه میشه در زیر قصر خدا زیر خاک میمونی. شاید او جیپی که امروز کتکی کرده با سرعت 100 یا 150 کیلومتر در شهر میدوانیش، انمو تابوت آهنیت بشود در میان لشکر اوی. بترس، جذبت لشکر او در وفاق، مرد را اکنون مطیعند از نفاق. تو خره نشو که دست در فرمان من است، سر در فرمان من است، پا در فرمان من است. همه این لشکر پروردگار هستند. ولله جنود السماوات والارض، خدا راست تمام لشکرهای 7 آسمان و 7 زمین. گر بگوید چشم را کورا فشار، درد چشم از تو برآرد 100 دیمار. امر خدا شود همه چشم نازنین فرمان بده، این چشم دنیا را در پیش چشمت سیاه میکنه. گر با دندان گوید و بین ما و بال، پس ببینی تزی دندان گوشمال. یک دندان در درد میآید، دنیای روشن در چشم تاریک میشود، طعام شیرین در کامت زهر میگردد. این تصور که به یگان دردی بد مبتلا شوی چیکار میکنی؟ باز کن طب را بخوان باب العلل، تا ببینی لشکری تن را عمل. ای پروفسوری ماتریالیستی ابلهی که محمد صلی الله علیه و سلم گرفتار بیماری اپیلپسی میگوی، رو در خاک تو عالم نیستی، قسم به خدا عالم نیستی. اینشتین میگفت نауکا بیز ریلیگی خرمید، علم بدین لنگ است، شل است، پای حرکت نداره، تو عالم نیستی بدبخت. باز کن طب را بخوان باب العلل، یک بار دیگه هم کتاب طب تبرک بزن، خوشرو نگاه کن تا ببینی لشکری تن را عمل. دخترای دل در تعجب میمونن که همه دل ببینید در یک دقیقه 70 بار فشار میخورده است. 70 بار در یک دقیقه دست فشار بده، دست در کار میمونه. میگه در هنگام جراحی همه خوشرو رفته است، نخست خود به خود دل از حرکت میمونه. یا که شخصی که دلش حرکت مانده است، همه امید مردم قطع کردن که تمام که این مرد، نخست دل به حرکت میدروید. چون که جان هر جزو وی است، دشمنی با جان آسان کی است. آخه همه بنده خدا هستند، تمام اعضای بدن تو لشکر خدا هستند، به فرمان خدا هستند. دشمنی با جان آسان کی است. او احمقی که بر ضد دین مبارزه میبرد، بر ضد محمد صلی الله علیه و سلم مبارزه میبرد، او با جسم خودش مبارزه برده است، با سایه خودش جنگیده است. بدبخت از روی بی عقلی و بی فراستی. سراخه امانامه را گرفت، قفا گشت، آمد که یک گروهی از قومش خونش اومدین سراخ کردین که سراخه کجاست؟ گفتن نیست. گفتن آبا این سراخه فهمید که همون 4 نفر گریزگان قریش هستند، برای دریافت کردن همون جایزه خودش تنها رفت. این بدنفس ما را همراه نگرفت. یک گروه شده و می آمدن که از سری رهش سراخه برآمد، گفت بگرده سرگردان نشده، یا دیگه کسا بدیانه، ما هم فند خورده مای قفاشو رفته. و همه خیل شخصی که در ابتدای روز دشمن شدیدترین محمد صلی الله علیه و سلم بود، الکی در انتهای روز به یک دوست و به یک جان فدای محمد صلی الله علیه و سلم بدل شد. اندک پیشتر بتوزیم در زمان خلافت عمر فاروق رضی الله عنه، تیصفون به دست مسلمانان فتح شد.
ما در موضوع حضرت عمر و کشورکشایی مسلمانان در زمان خلافت حضرت عمر 9 جمعه گپ زدگیم. انشاءالله قوم مسجد ما خوب میدونن که چین و تیسفون فتح شد و غنیمت جنگی زیاد به دست مسلمانان غلطید، از جمله تخت کسرا، تاج کسرا، لباس های کسرا، انم علنگو و دستپانه های کسرا و همه اینا را به نزد حضرت عمر که خلیفه مسلمانان بود فرستادن. حضرت از همین قصه با خبر بود، از سخنی که رسول الله صلی الله علیه و سلم به سراقه ابن مالک گفته بود در همون صحرای بی آب در وقت مسافرت با خبر بود. گفت سراقه را پیدا کرده، سراقه را آوردن. حضرت تاج کسرا را در سرش گذاشت و دستپانه های کسرا را در دست سراقه انداخت. گفت یا سراقه، یا داره که محمد صلی الله علیه و سلم، محمد که به شکارش بر اومده بودی در فلان تاریخ فلان سال برای چی گفت؟ سراقه و تمام صحابه های پیغمبر صلی الله علیه و سلم همه به گریه افتادن. چه شخصای بزرگی بودن؟ کسایی که از جمال محمد صلی الله علیه و سلم چشمای خودشون را سیراب کردند، از صحبت رسول الله صلی الله علیه و سلم استفاده و نوش جان کردند. خوشا به حال شد، خداوند رحمت و مغفرت شان کند. در روز 4 صفر با بریده ابن حسیب اسلمی ملاقات کردند. بریده ابن حسیب همراه 80 نفر از قوم خود از بنی اسلم بودند. حتی در بعضی کتاب ها از جمله در کتاب رحمت للعالمین منصور پوری اومده است که بریده هم به خاطر همون 100 شتر به جستجوی رسول الله صلی الله علیه و سلم خارج شده بود. لب بحر همون راهی بین مکه و مدینه را جستجو میکرد و میپالید که مبادا دستگیر شود. می آمدن ایو 80 نفر هستند، 80 نفر سواره، همه با اسلحه. واقعا حضرت ابوبکر صدیق در دهشت افتاد که مبادا دشمنان باشند. وقتی نزدیک شدن رسول الله صلی الله علیه و سلم با دوستش ابوبکر گفت که بپرس که اینا از کدام قبیله هستند. سوالش کرد ابوبکر صدیق، از بریده سوال کرد که تو از کدام قبیله هستی؟ گفت از بنی اسلم. پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم همه را به فال نیک میگرفت. گفت انشالله به سلامت رستیم. اسلم از ابو ریشه سلامت سلام است، به سلامت رستیم. گفت یا ابوبکر اندوهگین نشو، از اینا به ما زیان نمیرسد. بعد بود پرسیدش که بپرس از بریده که از کدام عشیره بنی اسلم است، قبیله اسلم کلان است، از کدام عشیرش است؟ سوال کردن. گفت از بنی سهم. حضرت صلی الله علیه و سلم در جوابش گفت اخست سهمک، تا گفت حصه خط از اسلام گرفتی، تو مسلمان میشوی. مقصد اصلا عرب ها وقتی که قرعه پرتایی میکنن، قرعه کشی میکنن یا وقتی تقسیم میکنن، عادتا تیر استفاده میبردن. سهم، تیر، از تیردان تیر میکشیدن و همو قرعه میکشیدن. یعنی تو گفت تو سهم خط گرفتی، تو حصه خط از اسلام انشاءالله گرفتی. و بریده ابن حسیب اسلام آورد همراه 80 نفر رفیقش. این اسلام ها ببینه چی بزرگی داره. دشمنای اسلام طعنه میزنن، تهمت میکنن اسلام به ضرب شمشیر و به ضرب آتش در دنیا انتشار یافته است. قسم به خدا دروغ محض است. من از ابتدای اسلام برای تو قصه کرده اومده استم، در یگان جا دیده که یگان شخص مجبورا مسلمان کرده باشن، انشاءالله تا انتهاش هم یگان کسبانه میخره. و همون کسایی که دعوا میکنن که اسلام به ضرب شمشیر و به ضرب آتش پهن شده است، والله یگان حجت دلیل هم ندارن و جرأت هم ندارن که در نزد یک عالم اسلامی رو برای ایستاده و میسخنشو نگوین. این اسلام دین مجبوری نیست، این اسلام دینی زنده گرداننده است.
دلهای بیمار را شفا میبخشد، قلبهای مرده را از نو زنده میکند. اسلام جامعه را زنده کرد. یک عالم فرانسوی است، لامارتین، شاید بعضی ها نامش میدونن بعضی ها نمیدونن، درباره محمد صلی الله علیه و سلم سخنهای نوشته است. قسم به خدا خواندم آب شدم. سبحان الله، یک نفر نصرانی درباره رسول الله صلی الله علیه و سلم این فکر عقیده را داره و یک نفر به نام ابله مسلمان پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم گرفتار بیماری اپیلپسی میدونست است. لامارتین میگوید او بار گران و وزنین که تمام بشریت طاقت برداشتن او را نداشتند، از میان در تاریخ بشر یگانه شخصی که او بار برداشت گرفت محمد صلی الله علیه و سلم بود. و این شخص همون دیوار مانعی را که بین بنده و بین خدا بود از خرافات و از رسم و رسومات بیگانه و حرام و بدعتی همه را برکند تا اینکه بنده به واسطه خدای خود عبادت کند، به یگان وسیله خدای خود عبادت کند، دعا و درود چه به واسطه به سوی پروردگار مواجه گرداند. این گفت کاری اندک نیست. والله تمامی بنی بشر توان برداشت بار نداشتند، اما محمد صلی الله علیه و سلم با وجود آن که افزارش امکاناتش خیلی کم بود همین باری گران به دوش گرفت. پس امروز ما باید میگه حمد ستایش محمد صلی الله علیه و سلم کنیم که بنی بشر نجات داد از بت پرستی، از آتش پرستی، از سگ پرستی، از خر پرستی و امثال این. در روز 5 صفر یک کاروانی را ملاقات کردن که در بین او کاروانی ها حضرت زبیر ابن عوام حواری محمد صلی الله علیه و سلم بود. زبیر ابن عوام پسر عمه رسول الله صلی الله علیه و سلم است و زبیر از سفر تجارتی از شام می آمد که ناخواست رسول الله صلی الله علیه و سلم در بین راه ملاقات کرد. دو لباس بسیار زیبا خریده بود، لباس سفید، دو جامعه سفید زیبا. یکیش به رسول الله صلی الله علیه و سلم پوشانید، یکیش به ابوبکر صدیق و هر دوست لباس سفید پوش. فرمای هر دوش یک شکل یک رنگ بود. هر دو وارد قبا شدند. از راه مکه به مدینه در ابتدا قبا شروع می شود. قبا هر آمدن مردم مدینه انصاری ها که از قدوم پیغمبر صلی الله علیه و سلم با خبر بدن می دانستند که حضرت علی که از مکه خارج شده است، مدت یک هفته گذشته ایستاده است. هر روز می برآمدند تا وقتی علم نصف روزی، تا وقتی که دیگر از شدت گرمی ایستاده نمیشد در آن منطقه حره منتظر رسول الله صلی الله علیه و سلم می ایستادند. همون روز هم رفتند تا نصف روزی ایستادند، اما دیدن که پیغمبر صلی الله علیه و سلم نمودار نیست. گفتن می رویم کمی استراحت میکنیم، آفتاب که تابشش کمتر شد به گاهی روزی با خارج می شویم. نو در حجره های خود داخل شده بودند. قدرت خدای تعالی یک یهودی در اما قبا بالای بام خانش به کار بر اومده است. ناخواست دید که 3 شتر آمده ایستاده است. یهودی میدانست که مسلمانان منتظر محمد صلی الله علیه و سلم هستند. از این خاطر با تمام آواز صدا کرد که ای معشر مسلمانان خارج شوید، ای معشر عرب به سوی نعمت و به سوی دولتی که خدا براتون میسر گردانده است خارج شوید، به سوی دولتی که شما منتظر او هستید خارج شوید. مردم بیچاره در دهشت غلطیدن چی باشد، شمشیرها در دست پریدن از خانه ها خارج شدن.
دیدن که رسول الله صلی الله علیه و سلم همراه ابوبکر صدیق، همراه عبدالله ابن اریقط رهبلد و عامر ابن فحیره شتر سوار آمده ایستادند. مردم به شادمانی به استقبالشان تاختند. حضرت وقتی که از قبا وارد میشد، از نزد خانه کسی که میگذشت تعارف میکردن که مرحمت حضرت و خانه ما مرحمت کن، مال و جان و ثروت و اسلحه محمد در اختیاری تو، با جان مهمانداری تو را میکنیم. اما اول شخصی که حضرت صلی الله علیه و سلم به حجرش دعوت کرد کلثوم ابن حدم بود. کلثوم ابن حدم ملاها در خاطر تو بگیری، ولی پریاتیستت سیادمتری سوال هست داری. کلثوم ابن حدم در زاد المعاد نام یک شخص دیگر هم ابن قیم جوزیه آورده است، سعد ابن خیثمه. سعد ابن خیثمه یکی از همون اشخاصی هست که از نقبا بود، همون 12 شخصی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت کرده بودند، یکی از همین بنی اوس از قبیله اوس سعد ابن خیثمه بود. اما قول اول درست‌تر است، همون کلثوم ابن حدم. حضرت در خانه کلثوم ابن حدم خارج شد. مردم در ابتدا نمیدونستند که رسول الله صلی الله علیه و سلم کدامش است. تصور کنید مردم قبا همه مسلمان نبود و اکثر مسلمان ها را در وقتی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم او 75 نفر بیعت کردند شرکت نداشتند. از این خاطر می اومدن می دیدن که صدیق اکبر فرمان میته و این طرف او طرف مردم راهنمایی میکند، گمان کردن که حضرت ابوبکر صدیق رسول الله است. اما وقتی که حضرت هم خاموش است، خدای تعالی یک سکینه در قلبش وارد کرده است، بسیار آرام با تمکین. وقتی آفتاب بالای حضرت تافت، ابوبکر صدیق آمد با بدنش بالای سر رسول الله صلی الله علیه و سلم خود را سایبان گردانید. بعد مردم فهمیدن که محمد صلی الله علیه و سلم کدامش بوده است. قصه کوتاه در خانه کلثوم ابن حدم مدتی در بعضی تاریخ ها اومده است 4 روز. ورودشان به قبا روز دوشنبه 8 ربیع الاول بود، موافق به 23 سپتامبر سال 622. 23 سپتامبر سال 622 حضرت رسول الله صلی الله علیه و سلم داخل قبا شد. ابن اسحاق و ابن هشام میگویند 4 روز در خانه کلثوم ابن حدم رسول الله صلی الله علیه و سلم اقامت ورزید. دوشنبه، سه شنبه، چهارشنبه و پنجشنبه در روز جمعه حضرت به سوی مدینه رهسپار شد. شاید برای حاجیان تعجب آور باشد که آخه قبا در مدینه هست. چه مدینه؟ در او زمان ها مدینه منوره تا این حد کلان نبود، خرد بود و این قبا از مدینه خارج بود. این یک محله بود در حوالی مدینه، حالی خودی مدینه نبود. و رسول الله صلی الله علیه و سلم در راه در ابتدا در همین قبا یک چند مدت سکونت کرد. اما امام بخاری در صحیحش یک روایت آورده است که 24 روز رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه کلثوم ابن حدم مهمان بود. در یک روایت دیگر اومده است که زیاده از 10 روز و در یک روایت دیگر اومده است 14 روز. همه روایت 4 روزش آسان‌تر است و همه روایت 4 روزه علمای محقق معرخ بعدینه هم اختیار کردند، از جمله شیخ مبارک فوری در الرحیق المختوم. از همه خاطر همه عدد 4 را بگیریم، همه حساب کرده و ورده استیم، بسیار آسانه کسی افتنش. او کسایی که میگن مدت زیادتر زندگی کرده است، از جمله ابن قیم جوزیه میگه 14 روز زندگی کرده است. اونا ادعا میکنن که در قبا رسول الله صلی الله علیه و سلم مسجد اولی که در اسلام ساخته شده از پایه‌گذاری کرد. همین مسجد قبا اولین مسجد است که در اسلام ساخته شده است، قبل از اسلام نه، در زمان اسلام. چه خیلی میگن در مدت 4 روز مسجد ساخته شد.
اما او کسایی که غیرت و شجاعت مسلمانان را، جان سپردگی و سرسپردگی مسلمانان را میدونند، البته میگن که در مدت 4 روز ساختمان مسجد در او عصر زمان مشکل نبود. او زمان این مشکلی های ما نبود که نقشه بکشی و ای تمام اینستانسی ها بگذاری و همه که میخواستن مسجد کنن در حال میساختنش و برای ساختمانش هم تمام مصالح همون طبیعی را استفاده میبردن. این بام های زمانوی امروزه نبود این دولین خاک بالا بزنن، همه بالاش به خیمچه ها محکم میکردن عادتا. از همین خاطر در 4 روز ساختن مسجد چه مشکلی دارد، خاصتا وقتی حشر اعلان شود. هفته گذشته ما حشر اعلان کرده بودیم. افسوس که همون روی خطی را که رئیس بعلا بابای حاجی خالمراد آورد در دستم داد فراموش کردم نگرفتم. عدد شخصایی که خرد و بزرگ در همین حشر اشتراک کردیم به 37 نفر میرسند. از محله قزاقان 112، 101 زرفشان، حتی از محله طرف 65 64 از همجا را اومده بودند. در یک مسجد جامعه که الحمدلله زیاده از 5000 شاید 6000 نمازخوان جمع می شود در روز جمعه، حشر اعلان کردیم، همگی همین قدر آدم اومده است. سبحان الله. در گفتم دیوار گوش دار، اینگه پورا بهوده نمیگم، برای خلاصه کردن میگم، شما خطا که قضاوت کردن بگیرید. و روز جمعه حضرت صلی الله علیه و سلم به بنی نجار و خزرجی ها که تقایای آن حضرت هستند، قصه شو را من گفته بودم شما میدونید، آدم فرستاد که من داخل مدینه میخواهم شوم. بنی نجار تمام مردهایی که قدرت شمشیر برداشتن همه مسلح شدند و آمدند و از دو جانب صف گرفته و رسول الله صلی الله علیه و سلم در میانه گرفتن همراه شترش و عازم مدینه منوره شدند. در راه می آمدن یک موضعی از با نام موضع بنی سالم بن عوف معروف است. امروز اون مدینه شده است. همین در ورود نزدیک به مدینه در یک درچه همین قوم سالم ابن عوف زندگی میکردن. در داخل همون دره یک مسجد نیز داشتن. وقتی نمازی پیشین شد، روز جمعه بود، حضرت صلی الله علیه و سلم جمعه اول در اسلام رو در آن همین دره بنی سالم ابن عوف در نزدیکی مدینه منوره گذاشت. سال 2007 من حجه را برده بودم به همین مسجد بنی سالم ابن عوف که اول مسجدی که نماز جمعه خوانده شده سر به مسجد است. بعد ادای نماز جمعه حضرت صلی الله علیه و سلم وارد مدینه منوره شد. اگه چی شور و چی هنگامه در مدینه بود. یثرب مدینه الرسول نام گرفت، بعدا کوتاهش کردن مدینه. امروز در تمام عالم با نام مدینه معروف است. مردها همه با صدای تکبیر، زنهای مسلمان همه خارج شده و صف بسته در وصف رسول الله صلی الله علیه و سلم نعت سرایی میکردند. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع وجب الشکر علینا ما دعا لله داع ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع فی روایت جئت شرفت المدینه مرحبا یا خیر داع. همون طلع البدر علینا که قاریا میخوانند در وقت مولود، آن همون نظمی هست که زنان و دختران انصار در نعت رسول الله صلی الله علیه و سلم هنگام ورود آن حضرت به مدینه منوره سراییدند. طلع البدر علینا من ثنیات الوداع. ماه شب 14
این بدر ماه شب 14 میگن، یعنی علم ماه کامل پره نازنین از ثنیه وداع، از عقبه وداع بر ما نمایان شد. یک عقبچه هست بین مدینه و بین قبا با نام ثنیه وداع معروف است. مردم مدینه وقتی که یک مهمان عزیز شدن میخواستن گسل کردن، تا همونجا را همراهش مشایعت میکردن، در همونجا خداحافظی میکردن. بدری تمام ماه شب 14 از ثنیه وداع میگه برای ما ظاهر شد. وجب الشکر علینا ما دعا لله داع. تا زمانی که دنیا هست تا ابد، تا زمانی که یک بنده دعا کننده خدا در دنیا موجود است، شکرگزاری نعمت خدا بر ما انصاری ها واجب شد. یا الله، تا زمان دنیا باقی است برای این نعمت بزرگ شکرگزاری نعمت الله بر ما واجب شد. ایها المبعوث فینا جئت بالامر المطاع. ای مبعوث شده از میانه ما، ای کسی که خدای تعالی تو را به پیغمبری برگزید از میانه ما، تو یک امر را، یک فرمان را، یک دین را آوردی که مطاع است، اطاعت آن واجب است. جئت شرفت المدینه، تو بر قدوم خودت مدینه را مشرف گردانیدی، قدومت باعث شرف و عزت مدینه منوره گشت. جئت شرفت المدینه مرحبا یا خیر دعا. خوش آمدی، قدومت مبارک باشد ای بهترین دعا کرنده های خدا، ای بهترین دعای های پروردگاری بزرگ. حضرت صلی الله علیه و سلم بالای شتر سوار به اومد. مردم انصار در هر محله می رسید، بعضی ها می آمدن سری راه شتر را می گرفتن، می خواستن از مهار شتر بکشن به خانه هاشو بدرانند. این چی دولتی بزرگ است که پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم مهمانت شود. سبحان الله. اما حضرت هر وقتی که راه شتر را می گرفتن اعلان میکرد خلوا سبیلها فإنها مأمورة. این مردم سری راه شتر را باز کنه، این شتر از جانب خداوند مأمور است، کردارش نشوه، این خودش جای نشست شوی و بعد شتر آمد در میانه شهر مدینه منوره رسید و همون موضعی که امروز با نام مسجد نبوی در شرق غرب در تمام عالم معروف و مشهور است، در همون موضع شتر به زمین نشست. حضرت از بالاش پایین نشد، شتر باز از جوش برخاست، یک چند قدم رفت، باز برگشت، آمد در همون موضعی که نشسته بود نشست. حضرت صلی الله علیه و سلم بعداً از بالای شتر فرامد که ابو ایوب انصاری، خالد ابن زید، نامش خالد ابن زید است، ابو ایوب، اما با تخلص ابو ایوب انصاری مشهور است. الکی بار وقت جامدان نبود، خرجین های رسول الله صلی الله علیه و سلم گرفته است، دوام به خانه‌اش برده است. همه عروسان میگن که نگل سفتروی شستیه ایده گرفته برده است. حضرت پرسید که این بوروی من کجا شد؟ رختی سفرم کو. ابو ایوب گفت یا رسول الله من بردمش خانه بردم. حضرت گفت المرء مع رحله، مرد همراه بارو رختی سفرش باید باشه. اکمل قدی ابو ایوب میره. امام بخاری یک روایت دیگر هم ذکر میکند، میگوید وقتی حضرت صلی الله علیه و سلم از شتر فرامد گفت خانه خیش تبارهای ما از بنی نجار خانه کی نزدیکتر است؟ ابو ایوب پرید خیز گفت یا رسول الله اینا گفت سرای من، اینا دری حولیم، اینا من کمینه کمتری خدمتگارت. بارو را در دستش گرفته رخ کشید. حضرت گفت نباشه یک خانه برای ما مهیا کن. و شتر به دست اسعد ابن زراره رضی الله عنه رسید. اسعد ابن زراره در شتر را گرفت،
به حولی خودش بود که شتر لااقل گفت من تربیت کردم. حضرت صلی الله علیه و سلم در خانه ابو ایوب انصاری مهمان شد. چند مدت ابو ایوب انصاری میزبان رسول الله صلی الله علیه و سلم بود، صاحب فرزند بود، در شکمش نمیخورد و نزد حضرت طعام فرستاد، خدمت حضرت کرده است. به حد خدمت کرده است که اندک پیشتر بتازیم در تاریخ. یک زمان ابو ایوب انصاری به بصره آمد در زمان خلافت حضرت علی رضی الله عنه. عبدالله ابن عباس رضی الله عنه والی بصره بود. ابو ایوب که آمد در بصره در آمد، عبدالله ابن عباس ملاقاتش کرد، آوردش به خانهش. یک خانه فساد داشت، آخه والی باشه و خانه فساد نداشته باشه، خانه خوب داشت. خانه را در اختیار ابو ایوب گذاشت، زن فرزنداش گرفت برفت، خودش در یک کاروانسرا میزیست، زن فرزندش در خانه یک خیشش گذاشت. چند روز ابو ایوب انصاری زندگی کرد، بیچاره خبر هم نداره. این خیال کرده است که یگان خانه کرایه‌شون دیانم. بعد فهمید که خانه حضرت عبدالله ابن عباس بود است. خودش بیچاره نمیخواد سرگردان، والی خودش سرگردان جا نداره. بعد ملامتش کرد که تو چرا این کار کردی؟ آخه من تنها بودم، تو همراه اهل بیتت خانه را ترک کردی رفته. گفت یا ابو ایوب، اون مهمانداریه که تو حبیب خدا محمد صلی الله علیه و سلم کرده، قسم به خدا گفت اگر تمام مسلمانان شرق غرب جمع آیند و هر کدامش به بهترین نوع و صورت مهمانداری تر کنند، از 100 حقیقت یک حق ادا کرده نمیتونه. تو میزبان پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم هستی، چقدر ما تو را مهمانداری نکنیم؟ 6000 دینار هدیهش کرد وقتی که میخواست باز بگرده بروه. ابو ایوب هم قرضدار بود است ابو شب و روزا، و خلعتی زیباش داد، اسبش داد، تحفه های خیلی گرانبها براش هدیه کرد و خوش آمدیش گفت. و همین دولت بزرگ، نعمت بزرگ نصیب حضرت ابو ایوب انصاری گشت. رسول الله صلی الله علیه و سلم در خانه ابو ایوب انصاری استقامت میکرد. شروع کرد در وهله اول، در نوبت اول به ساختمان مسجد نبوی که مرکز دولت اسلامی، مجلس عالی دولت اول اسلامی و مکان تمام مجالس تمام دعوت های اسلامی بعداً ساخته شد. انشاءالله در همیشه صحبت خدا ختم میکنیم، برای وقت تمام شد. هفته آینده درباره اوضاع مدینه، احوال مدینه، ساختمان مسجد نبوی انشاءالله یعنی صحبت مون از همین موضعی که قطع کردیم باز ادامه خواهیم داد. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. فرشده‌اند در حقشان دعا میکنیم که خداوند جاهای بسیار سزاوار و مناسب و نصیب و روزیشان گرداند و پروردگار با سری بلند، با آبرو و عزت، با شرف بازگشتن براشان نصیب و روزی بگرداند. یک برادر بسیار عزیز و گرامیمان ابراهیم جان یک 2 هفته پیش شناس شدیم. یک روز درباره خیرات احسانات صحبت میکردیم، بعد نماز نزد اومد گفت داملو من میتونم کمی کمک کنم. 10 تن ارماتور را گرفت آورد روزی شنبه، در همون روزی که در مسجد حشر بود. خدا برکتش بده و پروردگار امر خیری که انجام داده است به درگاه قبول و مقبول سازد و فردا روز قیامت همراه مسجد سازان که در رأس ایشان محمد مصطفی صلی الله علیه و سلم قرار دارد محشورش بگرداند. خب در حقی بختیار، برادرم بختیار که بسیار محیب است، خداوند سعادتی دارین نصیب و روزیش بگرداند. برادرم حاجی خالمراد خوشوقت استاد بونم است با که برای آبادانی محله واقعا خدمت تلاش زیادی میکند. دعا میکنیم که پروردگار مراد و مقصوداش حاصل بگردونه و فرزندا و نویروهاش هم مثل خودش محیب و کمال برسانه. در حقی برادرم اکرام جان دعا میکنیم، حسین جان که خداوند
در کاراش و برکت رونق عطا فرماید. در حق مرحوم حاجی مراد علی خداوند رحمت مغفرتش کنه، یک محبی مسجد بود و پروردگار در جواری رحمتی خیش مستقرش بگردونه. در حق حاجی ولی جانی برادر ما دعا میکنیم پروردگار جمیع مراد و مقصوداش حاصل بگردونه و خداوند محبتی مسجد و محبتی علمای اسلامی را در قلبش بازم بیشتر زایی‌تر بگردونه، یعنی بغیرتر شود. آمین. دیرونه میکنیم. خب یک برادر میگه که قرض شد دعا کنید از قرض خلاص شدم، بولای قرض نمیم دعا کنید دختردار شدم. بولای قرض نه برادر، انشالله یک تلافی از جانب پروردگار. شاید خدای تعالی با قدوم همین طفلکی که به دنیا میآید قرضای تر همه را از سرت ساقط بگردونه. پروردگار از ننگ قرض نجاتت بده و رزق روزی تا فراخ و وسع بگردونه و خداوند مساعدت کنه که اولاد یک فرزند صالحه خواه پسر باشه و خواه دختر. انشالله پسرم بسیار خوب است، مردم آرزوی پسر میکنند تا دختر طلب کرده و پروردگار جمیع مراد و مقصودات حاصل بگردونه. آمین. خب یک برادر میگه که در حق برادرم دست جمعانه دعا کنید که 13 سال است که بی فرزند است، خداوند او را صاحب فرزند کند. در حق این برادر و در حق تمام برادرها و خواهرای اسلامی که امروز نیاز به فرزند دارند، در امید فرزند هستند، از جمله در حق فرزند خودمان هم دعا میکنیم که خداوند براش فرزندای صالح نوری چشم عطا کنه و خداوند جمیع مراد و مقصوداش حاصل گردونه. یک برادر میگه که امروز روز قبول دعاست، دعا کنید که بر من یک زوجه مسلمه و خدا ترس نصیب روزی گرداند. ای خوشا به حالت پروردگار را تمام این جوانای ما را که هنوز زندار نیستند، بعضی شخصای زندار هم که با آرزوی زنگیری دارند، خداوند صاحب زنهای صالحه شو گردان. واقعا این زن صالحه یک نعمتی بزرگی خدا است. نعمتی دنیا زن دندان بود، بی زن دندان جهان زندان بود. البته اون نعمت زنی صالحه است، اگر زنی جگجکی باشد دردی دندان می شود. پس خداوند صاحب زنی صالحه شان گردان و از فرزندشو از آمانشو فرزندان صالح و فرزندان خادم به دنیا بیار که جامعه را ترقی و وسعت بخشند. آمین. یک برادر میگه در حق پدرم دعا کنه که کدام روز صاحب عبیره می شود اما از شراب نوشی حالی هم دست باز نداشته است. پروردگار را اصلاحش کن. خداوند عقل فراست این بابا کلان در کار بدرار. پروردگار را مساعدت فرما که همون نبیره و ابیروهاش جمع شوند، وقتی که میخواه شراب نوشه شراب و شیشه شراب در سرش میده کنن تا براش یک درس عبرت بگرده. آمین. یک برادر از ناحیه حصار خب یک گروه مخلصا بودن، خواهش کردن که خب در حقشان دعای خیر کنیم. یک دادرشان در بیمارخانه کسری وزنی به دست، در حق دادر ای و در حق تمامی برادرای مسلمان که امروز در بیمارخانه ها هستند یا در خانه ها بیمار هستند، پروردگار براشون شفای کامل عاجل عطا کن و چشمی خیش اقرباشون و دیدارشون و سلامتیشون روشن گردان. آمین. یک برادر میگه که از شما خواهش میکنیم که در حق خب رهبر ما دعا کنید که خداوند او را به راه صراط المستقیم هدایت کند. شاید در یگان کارخانه برادر کار میکنه، پروردگار این رهبر تمام رهبرها را هدایت فرماید در راه صراط المستقیم. خداوند براشون آشکار بساز برای تو درک کردن که رهبری تمام، رهبری مطلق، پادشاهی مطلق فقط و فقط تو هستی. خداوند همه را هدایت کن تا همه درک کنند و عبادتی تو را ترک نسازند. الها چنان کن که پایان کار تو خشنو باشی و ما رستگار.
یک برادر گفته است در حق گذشته هامون دعا میکردیم که خوابهای ناجات دیده ایستاده ایم. همون گذشته هاتون با فکرم که امید دارن که یک کف دعا در حق شو کنه، یک عمل خیر کنه، یک صدقات خیرات کنه. یک برادر همسایه‌مون میگه که همین بیوه کمپیر مومن چند شبشی در خواب مدریه چی در دوره ای کمپیر او خدا جون تماس کنه. گفتم در خواب مدریه که یا توقنون خیر که میبر یا که یا توقنون کنی امون روحش آسوده شود. دعا میکنه که پروردگار و ارواح گذشته های ما را رحمت مغفرت کن و در جوار رحمت خیش مستقر گردان. و امروز که روز جمعه است، روز اجابت دعا هاست، پروردگار و عاجزانه دعا میکنیم اگر در عبادات چون نقصان واقع شده باشد آمرزیده گردان و خداوند و رحمت مغفرت چون کن. آمین. این پیشون مایده بدهی را خونده نبتونیم. ربنا افتح بیننا و بین قومنا بالحق و انت خیر الفاتحین.